سلام دوستان عزیز، امیدوارم جوری صحتمند باشین. حسین علی ساحل هستم با یک ویدیو آموزشی دیگر در خدمتتان. امروز میخواهیم که ما پوینت یاد بگیریم چه رقم از یک ساعت با دیگه اینترنت بدیم برای مشتری خود یا مثلا برای یک دفتر دیگه ما اینترنت فعال کنیم. این ویدیو رو تا آخر ببینید و این پوینت یاد بگیریم. فعلا از دستگاه S60 ما وصل کردیم. اصل کانسپت که ما میخواهیم در این قسمت است که سعی کنه یک پوینت اینجا است و یک پوینت دیگه مده اینجا است. ما این دو تا رو میخوایم وصل کنیم از طریق وایرلس. در دستگاه در سیستم میکروتک S60 LG5 QT و D92 شما میتونید پوینت استفاده بکنید، مشکل نداره. در QT میتونید شما مولتی پوینت استفاده کنید، هم مشکل نداره. و این نرم یک با شما کلش کار میکنیم. فعلا که ما بین دو تا S60 با هم دیگه وصل میکنیم که دو تا S60 را چطور ما میتونیم که وصل کنیم و طرف مقابل اینترنت بگیره 65. میایم در قسمت وایرلس آمدیم. در تب وایرلس انیبل میکنیم، دبل کلیک میکنیم روی وایرلس. بعد در قسمت آمده ادوانس مود میره کل تنظیمات وایرلس ببینیم. در اینجا سعی کنیم در مود که ما چند حالت داره. ما فقط اینجا فعلا میخوایم که به حیث فرستنده باشه. بریج که است تا S60 فقط تنها بریج ساپورت میکنه. شما میایین چیکار میکنید؟ بریج انتخاب میکنید و اینجا هم آنلاین میگیرید، چون آنلاین به خاطر دستگاه میکروتک بین دو تا دستگاه میکروتک شما میشه باند خود آنلاین میگیرین و چینل بیت شما میتونید مثلا انتخاب بکنید، مثلا 20/40 MHz PC میتونید انتخاب کنید. و از قسمت آمده مثلا میکروتک خب S60 یک SSID میمانی بسیار ضرور است. مثلا من نوشته میکنم دایگوندی تلکام نوشته کردم. از اینجا میتونه شما نام مزی پوینت شما چی باشه ما میخوایم دایگوندی تلکام باشه، مشکل نداره. و چیزی بسیار مهم در این قسمت است که شما یک دانه سیگنال باید انتخاب کنید. سیگنال که مثلا شما استفاده میکنید اینجا خیلی مهمه. مثلا شما یک جای کار میکنید که اونجا نویز خیلی زیاد است، شما باید چیکار کنید؟ کمی بفهمید که اینجا نویز هست یا نیست. شما باید رو انتخاب کنید و این ما با شما کار میکنیم در یک ویدیوی دیگه. فعلا کس ما از این سیگنال رو اینجا انتخاب میکنم و در قسمت پایین اسکن لیست فعلا به درد ما نمیخوره. وقتی به درد میخوره طرف مقابل باشه. وایرلس پروتکل چیزی بسیار مهم است. در اینجا سعی کنیم وقتی که شما بین دو تا دستگاه میکروتک استفاده میکنید باید NV2 انتخاب کنید. در صورت خواسته باشین مثلا یک دستگاه دیگر مثل M2 یا مثلا یک دستگاه دیگر M5 رو بخواید وصل کنید، وقت میتونید شما انی یا 82 یا 11 رو بگیرید. ما فعلا چون دو تا S60 وصل میکنیم NV2 میگیریم. خب NV2 میگیریم. فعلا اینجا ندارم در قسمت ها. خب در فرکانسی مود سوپر چینل باید انتخاب کنیم. در کشور افغانستان که است فعلا متاسفانه در این لیست نیستم. ما آمدیم یک نو کانتری ست انتخاب میکنم که ما فعلا میگم هیچ کشور انتخاب نمیکنم. نو کانتری ست ما پیدا کنم، میره اپلای میکنیم. فعلا تا این مرحله تنظیمات ما انجام شده. اپلای اوکی. ما در قسمت آمدیم باز بخش NV2 مانده. در قسمت دبل کلیک میکنیم و تب کلام میکنیم. شما بین اینجا NV2 رو سکیوریتی رو چک میکنیم. مثلا یک پاسورد شما در اینجا تایپ میکنین که هر پاسورد خواستین 1246 آف 89 من پاسورد ست کنیم. در قسمت اپلای اوکی. تا این مرحله ما فقط پوینت خود تنظیم کردیم. حالا میریم به پوینت بعدی که ما بتونیم مشخصات رو پیدا کنیم و با خاطر از کار ما ضرورت به LG دیگه دارم. اگه S60 دیگه رو ما وصل میکنم. خب ما فعلا دستگاه دوم خود وصل کردیم. به دستگاه میم لوگین میشیم. یه S60 دوم است. از اینجا ما ریموف کانفیگوریشن میزنیم. تمام تنظیمات قبلی از پاک میشه و در قسمت وایرلس میم روی وایرلس دبل کلیک میکنیم و وایرلس ادوانس مود میریم. اینجا هم که از ما استیشن باید انتخاب کنیم به خاطر که ما میخوایم پوینت دوم پیدا کنیم.
پوینت قبلی رو ما بریج انتخاب کردیم و اینجا که است ما باید استیشن انتخاب کنیم و اینجا آمدیم آنلاین انتخاب میکنیم. هر در قسمت چینل ویت هر چیزی که طرف مقابل انتخاب کردی باید اینجا بیایم باند انتخاب کنیم و هرتز است. و اینجا آمدیم ما باید چیکار کنیم؟ ما پوینت پیدا کنیم. در قسمت اسکن لیست آمدی از 5000 تا 6000 چیکار میکنیم؟ شما اسکن میکنیم تا که بتونی هم طرف مقابل پیدا کنیم و کل تنظیمات مثل تنظیمات او طرف پوینت دیگه انتخاب میکنیم. نو کانتری ست ما ست میکنم در اینجا اپلای میکنم و میایم اسکن میکنیم که ببینیم ما پوینت خود ما تنظیم کرده بودیم قبلا ما چی پیدا میتونیم یا نه. منتظر ما باشیم. در قسمت اسکن از 5000 تا 6000 باند من هست و این دستگاه قابلیتی رو داره که از 5000 تا 6000 سرچ بکنم. اینجا براتون ما سرچ میکنیم پیدا ببینیم پیدا کنیم. فعلا پوینت را که برای ما پیدا کردم و پوینت که تنظیم کرده بودیم به نام دایکنده تلکام و اصل فرگانسی رو ماندیم 555 این برای ما پیدا شده. شما کنکت انتخاب میکنین کنکت میکنین. بعد از این انتخاب کردن کنکت کردین و در اینجا سایب کنین 555 گرفت و اینجا شما میتونین نام پوینت بان فرمان میکنین. مثلا هر چی بود فکر طرف یک سایت است یا یک مشتری است یا یک دفترتان است. ما مثلا نشته میکنیم اسکای و این پوینت اینجا آمده شما رو انتخاب میکنیم کنترل در پایین هم انتخاب میکنیم و ایره میتونید شما با صورتی تو بانین یا فرق هم میکنه حتی اون پوینت باشه مشکل است. اپلای میکنیم و ایره اپلای کردیم هنوز پوینت ما رن نشده. هر وقت رن شد اینجا آر میرفتن. خب ما به خاطر که هنوز انویتور ست نکردیم در قسمت آمدیم انویتور پیدا میکنیم و در انویتور از 1 تا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اپلای میکنین. اوکی سعی کنیم پوینت ما رن شد. این پوینت ما فعلا با طرف مقابل چکار شده وصل شده. سیگنال من 16 هفته است. میام سعی کنیم پوینتی که طرف مقابل دایکنده تلکام است. پوینتی که از قبل ما وصل شدیم کانفیگ کردیم. ما فعلا چکار کردیم؟ دو تا پوینت به هم دیگه وصل کردیم و از یک ساعت به ساعت دیگه اینا وصل شده و یک تنظیمات چه رقم شما میخواین اینترنت بیتین و ایران با باز هم برایتون کار میکنم در ویدیوی دیگه. خدا یار نگهدارتان. امیدوارم خوشتان به کامنت یادتان نره و سابسکرایب بکنین. تشکر دوستان عزیز.